سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ خوبید؟ خوشید؟ سلامتید؟ چه کارا میکنید؟ حالا این درس هایی که من براتون میذارم آیا انجام میدید؟ نمیدید؟ برام کامنت کنید، بهم بگید که سوالی، چیزی، هر چیزی داشتید بپرسید، من در خدمت شما هستم. همین که کامنت میذارید و لایک میکنید من خودم انرژی میگیرم. خب یه حالت دیگه هست برای طراحی چشم. اون یکی چشم راست بود کشیدیم درس قبل، این دفعه چشم چپ هست. تو همون زاویه یه دایره میکشیم، مثل همیشه با دایره کار داریم ما اینجا. عنبیه رو هم میکشیم، این هم مردمک. یه نور هم میذاریم وسطش. این دفعه ابتدای چشممون میاد این بر دیگه. این هانجاها میگیریم، انتها رو هم بالاتر میگیریم، هم راست مرکز باشه خوبه. ولی یادتون باشه تو این زاویه چشم چپ انتهاش مشخص نیست. حالا این رو میکشیم، کاملا متوجه میشید که منظور من چیه. اول میان پلک بالا رو میزنیم مثل همیشه، یه خط اینجا میزنیم، یکی هم اینجا و اینجا میره پشت. اینجا رو هم میایم به سمت داخل و اینجا میایم پایین، از اینجا میریم به سمت بالا. این انتهای چشممون مشخص نیست، یه خورده از این سفیدی چشم مشخصه فقط. میدونم خطش رو میکشم. حالا من پلکا رو میکشم، متوجه میشید. این صورت خیلی راحت. این هم میشه برای موجه ها. اینجا هم بگیریم برای خط پشت پلک بالا. اینجا هم میتونیم ابتدای چشم مشخص کنیم. خب یه خورده میام که حالت صورت رو میکشم که متوجه بشید کامل. اینجا نزدیک به بینی میشه. از اینجا هم میره برای ابرو. یه حالت منحنی ما اینجا داریم که میاد پهلوی ابروش و اینجا میره به سمت داخل. اینجا هم که دیگه برای صورتش هست. سایه هاش هم بخوایم مشخص کنیم به این صورت هست دیگه. از اینجا میاد این صورت، اینجا هم سایه داره، قسمت و این بالا. هر جا که برآمدگیش بیشتر هست سایه کمتری داره، مثلا این قسمته.
اینجاها سایه‌اش بیشتره دیگه. من دیگه ابرو رو نمیکشم، فقط این قسمت رو مشخص میکنم. دایره پشتی هم دیگه نیازی بهش نداریم. ببینید سایه هاشو میزنیم دیگه. اینجا هم میشه گونه‌اش. تا اینجا حالا میام تیرگی های اصلی رو میزنیم، مثل یه خورده خودش رو زنده تر کنه و خودش رو نشون بده، مثل نبی مردمک تیره ترش میکنم. یه مداد کنت استفاده کنید شما. پلک بالا یا پلک پایین قسمت ابتدای چشم. خط پشت پلک بالا، اینها خطهایی هستن که تیرگی دارن. سایه اینجا هم بزنیم. خب این هم از این موجه هاش هم به این صورت هست. حالا این تیز نیست مداده، از اینجاها اینجوری میان به این سمت، اینجوری میشه. موجه های این سمت هم به این صورت هستن. از این خط حرکت میکنن میان بالا، یه خورده هم میان پایین تر. اینجاها کوتاه هست دیگه موجهاش. سایه هاش هم یه خورده تیره تر کنم که خودش رو کامل جدا کنم. این هم از آموزش چشم چپ بود فکر کنم. آره قبلی چشم راست بود، یکی چشم چپ. چیز خاصی دیگه نداره. پاکن خمیری همجایی خاصی بزنید دیگه برای سایه همین. خب این هم از درس امروز بود. امیدوارم که همیشه موفق باشید تو زندگیتون و یادتون نره تلاش کنید. تو هر حیطه‌ای که هستید تلاش کنید و مطمئنا موفق میشید. خب
خدا نگهدار.